هم به حدیث ترمذی با ترمذی اومده که حدیث سلمان الفارسی رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که ان الله حی کریم، یعنی دو صفت الله تعالی حیه یعنی شرم دارد، کریم یعنی سخی الله سبحانه و تعالی کریم. ان الله حی کریم انه یستحی نعم من عبده اذا رفع يديه يسأله أن يرفع يديه يسأله أن يردهما صفرا خائبين. الله یعنی شرم دارد بندش وقتی که میبیند که دست برداشته دعا کرده استاده است، الله شرم دارد و این دستای چه به یگم مثلا چیز موندنش بیانه. فهمیدید؟ همین به یعنی سفیان ابن عیینه رحمت الله علیه میگوید که سفیان ابن عیینه رحمه الله میگوید که لا یمنعن احدا من الدعاء ما يعلمه من نفسه فإن الله أجاب دعوة شر الخلق. من هو؟ إبليس لما قال ربي أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين. یعنی میگوید تو حال خودت به هیچ وقت چه سفیان رحمه الله میگوید که یعنی حالم من آدمی بد، من آدمی گناهگار، من آدمی از الله دور گفته، این چیزا توی دعا کردن من نکند میگوید برای که چی الله تعالی دعای از همه بدترین قبیحترین ذات قبول کرد که وای ابلیس دعاش قبول کرد. ابلیس گفت که ربی انظرنی، یا الله گفت من تا روز قیامت باقی مانم، الله چی کرد؟ قبول کرد. اگر ابلیس دعاش قبول کرده باشد یعنی چی میشد؟ یعنی باز این مشرکا قبوری وثنیات چی میگوید که من آدم گناهگار میگوید، یعنی الله به دست برداشته نمیتونم، یعنی برای همین باید که کی گیرم خودم به واسطه گیرم میگوید، یعنی نه حاجت نه چیز به تو واسطه گرفتن که بالعکس چیکار میکنی؟ یعنی از الله دور میشی، یعنی فهمیدید؟ از الله سبحانه و تعالی چی میشی؟ یعنی دور میشی.